اینکه خونه شما غرق در نور باشه و یا پنجره بزرگی داشته باشید و ساعت بیشتری نور در خونه داشته باشید برای رشد گیاهان فرصت مهمیه و خیلی ارزشمنده. اما یه سری قسمت‌های خونه هستش که ما اصلا نوری نداریم یا کمبود نور داریم. اون موقع تکلیف چی میتونه باشه؟ اون موقع باید از گیاهان سایه پسند استفاده کنیم. سلام، موری هستم. خوش اومدید به کانال گرین هوم. قبل اینکه این ویدیو رو با هم ببینیم و در موردش صحبت کنیم، در مورد گیاهان سایه پسند و نیازهای نوری گیاهان، اگه تازه وارد کانال من شدید و تازه با ما آشنا شدید، لطفاً قبلش سابسکرایب کنید، لایک کنید، اون زنگوله رو هم بزنید تا اگه ویدئویی آپلود کردم و یا پستی گذاشتم نوتیفیکیشنش برای شما بیاد. در ضمن بهتون پیشنهاد میکنم که ویدیوهای قبلی منو تماشا کنید تا بتونید هرچه بهتر از این گیاهان و دوستای سبزمون مراقبت نگهداری کنید. خب بنا به درخواست دوستان این ویدیو رو اختصاص دادم به گیاهان سایه پسند. نحوه انتخاب گیاهان توی خونه یا محیط کارمون بسته به شرایط نوری محیطمون و همچنین مقدار نوری که اون گیاه نیاز داره بستگی داره. مثلا ما نمیتونیم بیایم یه سری گیاه ها مثل کاج مطبق که نیاز به نور فراوون داره بیاریمش تو محیط خونه توی سایه روشن ازش بخوایم نگهداری کنیم، چون اصلا ذاتاً کاج نیاز به نور بیش از حد بین 5 تا 6 ساعت نور کامل نیاز داره. یا مثلا بخوایم گیاه بابا آدم رو بذاریم توی بیرون توی تراس که نور مستقیم بخوره، خب قطعا این گیاه هم از بین خواهد رفت. پس چیزی که خیلی مهمه توی انتخاب گیاهانمون در خانه و محیط کار اینه که گیاه مورد نظرمون از لحاظ مقدار نور محیط و همچنین مقدار شدت نوری که اون گیاه نیاز داره انتخاب کنیم گیاهانمون. گیاهان رو میتونیم بر اساس نور مورد نیاز آفتاب به 3 دسته تقسیم کنیم. گیاهان آفتاب کامل که این گیاهان نیاز به 5 تا 6 ساعت نور مستقیم خورشید دارن. دوم گیاهان نیمه آفتاب و یا به قول خودمون نیمه سایه آفتاب. این گیاهان نیاز به 2 تا 3 ساعت نور مستقیم خورشید دارن و همچنین نور غیر مستقیم برای رشد احتیاج دارن. دسته‌بندی سوم که امروز هم قراره بهش بپردازیم گیاهان سایه پسند هستن. گیاهان سایه پسند به این صورت هست که این گیاهان نیاز به نور خورشید دارن، اما در ساعات ابتدایی روز و یا در ساعات انتهایی روز مثل عصرها، چون آفتاب وسط روز آفتاب قویه و باعث سوختن و از بین رفتن گیاهانمون میشه. همونجوری که گفتیم ما در اینجا به 2 تا معیار اساسی برای انتخاب گیاه نیاز داریم. 1 شدت و مقدار نور، 2 مقدار ساعتی که نور میتابه. اغلب گیاهانی که ما در محیط خونه نگهداری میکنیم بومی مناطق استوایی هم. همونطوری که میدونید تو مناطق استوایی خب شدت آفتاب و همچنین زاویه تابش آفتاب قائمه و متفاوته، اما رطوبت به طبع فراوانه. این گیاها در زیر شاخ و برگ درختای دیگه که نور خورشید رو فیلتر میکنن میتونن به زندگی خودشون ادامه بدن. با این حال خب یه سری گیاهان هم هستن که بومی مناطق آفریقای جنوبی و استرالیا هستن. به همین دلیل این گیاهان نیاز به تابش مستقیم خورشید در ساعات بیشتری هستن
که به اونها به اصطلاح گیاهان آفتاب دوست میگن. اگه تراس بزرگی تو خونه دارید و یا حیاط بزرگی دارید، بهترین انتخاب شما گیاهان آفتاب دوسته که ساعت بیشتری نیاز به نور مستقیم خورشید دارن. در گروه آفتاب دوستان میتونیم مثال بزنیم به در مورد گیاهان آفتابی یا نیمه سایه میتونیم گیاهانی رو بگیم که به 3 تا 6 ساعت نور مستقیم نیاز دارن. این گیاهان متفاوت هستن، بیشتر نور مستقیم خودشون رو در وقت صبح و در هنگام عصر میگیرن و باید نور هنگام ظهرشون رو حتما فیلتر کنیم. حالا این فیلتر کردن اگه تو محیط گلخونه باشه از طریق کاورهایی که بر سقف گلخونه میزنن صورت میگیره، یا اگه تو منزل باشه میتونیم این گلدونا رو جابجا کنیم و یا از پوشش هایی در پنجره ها استفاده کنیم تا بتونیم از نور بیش از حد که منجر به گرمای شدید و مرگ گیاهان میشه جلوگیری کنیم. گروه سوم گیاهان خانگی گروه سایه پسند ها هستن. منظور ما از گیاهان سایه پسند گیاهانی که در سایه زندگی میکنن نیستش. منظور ما گیاهانیه که میتونن در محیطی به غیر از کنار پنجره ها یا تراس ها بتونن در صورت نبود نور مستقیم خورشید بتونن به بقا و زندگی خودشون ادامه بدن. البته حائز اهمیتی که ما این گیاهان رو میتونیم اطراف نور هم یعنی کنار پنجره هم نگه داریم، اما نکته‌ای که خیلی مهمه اینه که باید نور ساعات میانی روز رو حتما فیلتر کنیم. خب یه سری ازم سوال کردن که ما گیاهانمون گوشیم بغل پنجره ولی گیاهانمون میبینیم سوخته و یا چرا آفتاب سوختگی شده. اولا که باید بهتون بگم یک، در انتخاب گیاهتون همونطور که تو ابتدای ویدیو گفتم خیلی دقت کنید. گیاهانی که شما میگیرید بسته به نوع نیازهای نوریشون متفاوته. مثلا منظور من همین بابا آدم زیرباه. بابا آدم گیاهیه که نیاز به نور مستقیم نداره. اگه نور مستقیم بهش بخوره برگاش زرد میشه و شکل گیاه به هم میریزه و گیاه کاملا پژمرده میشه. پس دقت کنید که گیاهان منزلتون رو بر اساس مقدار نور مورد احتیاج و همچنین شدت نور مورد نیاز انتخاب کنید. خب اگه بخوایم مثالی بزنیم از انواع گیاهان سایه پسند میتونیم به
گیاهان مقاوم به نور کم یا به قول خودمون سایه فتوسنتز خودشونو بر حسب نیازهای کم نوری سازگار کردن به این صورت که این گیاهان میتونن در نور خیلی کم فتوسنتز کنن و به بقای و به زندگی خودشون ادامه بدن. خب شاید بپرسید که گیاهان سایه پسند چه ویژگی‌هایی دارن؟ باید بهتون بگم که گیاهان سایه پسند برگ‌های نازکتری دارن و همچنین مقدار کلروفیل در سطح برگ فراوانه، یعنی توده کلروفیل ها در سطح این برگ ها به فراوانی. رنگ برگ ها همونجوری که مشاهده میکنید تیره تره تا بتونن به علت وجود این کلروفیل های فراوان از کمترین میزان نور بتونن استفاده کنن تا ATP غذای گیاه رو فراهم کنن. همونطوری که گفتم از نظر مورفولوژی گیاهان سایه پسند به علت اینکه توده کلروفیلی فراوانی دارن نازکتر میباشه برگاشون. چیزی که مهمه تو گیاهان سایه پسند اینه که گیاهان سایه پسند نقاط جبران کمتری دارن، در نتیجه تنفس پایینتری دارن و به همین خاطر میتونن فتوسنتز بیشتری رو انجام بدن و نور بیشتری رو بگیرن. گیاهان سایه پسند نقاط جبران پایین تری دارن، نقاط جبرانی کمتری داره. یعنی چی؟ یعنی سلول های عمیق و عمقی کمتری دارن تا بتونن نور بیشتری رو جذب کنن. در نتیجه سطح برگشون نازکتر میشه، در نتیجه تنفس کاهش پیدا میکنه و فتوسنتز افزایش پیدا میکنه. به علت همینه که گیاهان سایه پسند میتونن با این نور کم به بقای خودشون ادامه بدن. خب یه سوال میپرسیم، چرا گیاهان در سایه بهتر رشد میکنن؟ باید بگم که کامنت کنید برام یا الان جوابش رو بگم. خب از اونجایی که خودم هم آدم بیقراری هستم پاسخش رو میدم. گیاهان بنا به این که در معرض نور غیر مستقیم گیاهان سایه پسند به خاطر اینکه در معرض نور مستقیم قرار ندارن و یا ساعت کمتری رو در معرض نور مستقیم قرار دارن، در نتیجه تبخیر پایین تری دارن، هم از سطح برگ هم از خاک. در نتیجه آب بیشتری در خاک میمونه، رطوبت بیشتری باقی میمونه و گیاه بنا به وجود رطوبت نسبی و همچنین آب در خاک رشد بهتری خواهد داشت. و شاید دیده باشید خیلی وقت گیاهانی که توی سایه باشن خیلی بهتر رشد میکنن، اما باید توجه کنید که نور باید در یه ساعتی مثل صبحها و عصرها به گیاهانتون یعنی گیاهانتون در معرض این نور قرار بگیرن. سوال اینجایه که سایه چگونه بر زندگی گیاه تاثیر میذاره؟ سایه نه تنها بر میزان نور دریافتی تاثیر میذاره بلکه بر فتوسنتز، تعرق، تنفس و غلظت دی اکسید کربن و همچنین رطوبت نسبی تاثیر بسزایی داره. شاید پیش خودتون بگید اصلا گیاهان سایه پسند چه مزایایی دارن؟ باید بهتون بگم که گیاهان سایه پسند یک، به نور کمتری احتیاج دارن، دوم این که احتباس از آب و همچنین جلوگیری از علف‌های هرز و یا علف‌های هرز کمتر، نگهداری و مراقبت کمتر. یه نکته که خیلی حائز اهمیت در مورد گیاهان سایه پسند و نگهداریشون اینه که به گیاهان سایه پسند آب کمتری بدید، چون این گیاهان از لحاظ زمانی تایم کمتری رو در معرض نور خورشید قرار دارن، در نتیجه گرمای پایینتری رو دریافت میکنن، در نتیجه آب موجود در خاکشون دیرتر تبخیر میشه و تبخیر پایینتره
به همین خاطر اگه ما آب بیشتری بدیم این آب در لایه های خاک باقی میمونه، خلال فرج های خاک رو میگیره اطراف ریشه رو و باعث مرگ گیاهمون میشه. خب این ویدیو هم به آخر رسید. ویدیو رو تماشا کردید، امیدوارم که خوشتون اومده باشه و مفید بوده باشه براتون و الان دقیقا بدونید که اگه میخواید گیاه بگیرید چه گیاهی رو باید بگیرید. اگه منظور نقاط سایه دارید تو خونه میتونید از گیاهان سایه پسند مثل اون چیزایی که نام بردیم، پیتوس، دفنباخیا، بابا آدم، برگنجیری، مانستر و لاب استفاده کنیم و همچنین شرایط و مسائل نکات مهمی که در پرورش این گیاهان سایه دوست مهمه رو دونستیم. اگه سوال، نظر یا پیشنهادی در مورد گیاهان یا سبک ویدیوهای من در مورد خود من دارید حتما برام کامنت کنید، تایپ کنید. خوشحال میشم، این باعث پیشرفت من میشه و خیلی دوست دارم که تعامل کنم با دوستایی که دارم. همچنین میتونید ما رو تو شبکه‌های اجتماعی اینستاگرام و تلگرام پیگیر باشید، دنبال کنید. پس مجددا فراموش نکنید که سابسکرایب کنید، یه قلب کوچولو برام بزنید و اون زنگوله هم بزنید تا نوتیفیکیشن های من برای شما اعلام بشه. همچنین اگه مشکلی دارید توی در مورد نور دادن و اینکه چه قسمتی از پنجره های محل حالا سکونتمون یا محل کارمون که قرار گیاه بذاریم چه میزان نور و چه مقدار نوری داره، منظور من پنجره های جنوبی، شرقی یا شمالی، حتما ویدیو مربوط به نوردهی که لینکش داخل توضیحات هست و برید ببینید. میدونم که قطعا اون مشکلات مربوط به نوردهی هم براتون حل میشه، مربوط به نوردهی به گیاهانتون براتون حل میشه. وقتشه که دوباره دلم براتون تنگ بشه، لبخند فراموش نشه، به دوستاتون سر بزنید، به پدر مادرتون سر بزنید. دنیای کوچیکه و ارزش هیچی رو نداره. شاد باشید و سلامت. بدرود. در ضمن خونه باید سبز باشه. بدرود.